اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. درس دهم. میم ساکن. میم ساکن چند قاعده دارد؟ سه تا. اول ادغام مثلین با غنه، دوم اخفای شفویه، سوم اظهار شفویه. ادغام مثلین با غنه چیست؟ اگر میم ساکن با میم روبرو آید، میم را با میم درآورده با دماغ خوانده می شود که این را ادغام مثلین با غنه می نامند. اخفای شفویه چیست؟ اگر میم ساکن با حرف با روبرو آید، میم را به جای حرف با می برآمدگی پنهان کرده با دماغ خوانده می شود که این را اخفای شفویه می نامند. اظهار شفویه چیست؟ اگر میم ساکن غیر از حرف میم و با به دیگر حرفها روبرو آید، میم ساکن را معلوم کرده یعنی اظهار کرده خوانده می شود که این را اظهار شفویه می نامند. الان من از تجوید نو برای شما درست‌تر می فهمونم انشاءالله. سبب شفوی نامگذاری کردن این است که حرف میم از شفتین یعنی از لبها خارج می شود و ما گفتم که میم ساکن سه قاعده دارد: اخفای شفوی، ادغام شفوی و اظهار شفوی. در اینجا نگاه کنین، قاعده اول را ادغام مثلین با غنه نامیدگی هستند، اما در اینجا ادغام شفوی. خب اخفای شفوی، اگر بعد از میم ساکن حرف با آید، اخفای شفوی می شود در حالت تلفظ میم لبها را به هم نزدیک کرده آواز از دماغ برآورده خوانده می شود. یعنی وقتی که ما میم را تلفظ میکنیم لبهای ما به هم نزدیک یعنی می چسبند، بعدا با همین لبهای بسته ما با را تلفظ میکنیم. انشالله در درس های آینده من همین شکلش رو برای شما نشان میدم، یعنی هم میم و هم با تلفظش از لب هست. به همین خاطر وقتی که میم رو تلفظ کردیم لبها بسته میشد، وقتی که با رو تلفظ میکنیم با لبها را باز میکند. انشالله در درس های آینده من برای شما درس‌تر میفهمم. مثال رو برای شما میگم. وقتی که بعد از میم ساکن حرفی با آید، ما چیکار میکنیم؟ میم را اخفا میکنیم، یعنی آواز را از دماغ میبریم. مثال: و من یعتصم بالله و هم بالآخره. آواز از دماغ یعنی آواز از بینی. خب ادغام شفوی، اگر بعد از میم ساکن حرف میم آید، ادغام شفوی می شود. در این حالت میم اول را در میم ثانی یعنی دوم داخل کرده آواز را از دماغ برآورده خوانده می شود. یعنی بعد از میم ساکن حرف میم حرکت دار آید، ما میم ساکن را در میم حرکت دار داخل میکنیم و آواز را از دماغ میبریم. مثال: لهم ما یشتهون من اسس. یعنی میم ساکن را ما در میم حرکت دار داخل کردیم و آواز را از دماغ برآوردیم. در اینجا در اخفا ما میم را اخفا کردیم و آواز را از دماغ برآوردیم. خب اظهار شفوی، اگر بعد از میم ساکن غیر از حرف میم و حرف با هر گونه حرف آید، اظهار شفوی می شود. در این حالت میم از حرف بعد از آن آمده جدا شده، اما اینجا کمی خطا گفته شده است، به آواز دماغ خوانده می شود. نه خیر، آواز دماغ هست، یعنی آواز دماغی ناپره ناکامل. به مانند اخفای شفوی آواز از دماغ نمی براید، به مانند ادغام شفوی آواز از دماغ نمی براید اما ناکامل می براید. ناکامل می براید، اما در اینجا خطا کرده است، گفته شده است که به آواز دماغ، اما ناکامل آواز دماغ می براید. یعنی اگر بعد از میم ساکن غیر از حرف میم و حرف با دیگر حرف آید، اظهاری شفوی می شود، یعنی میم اظهار کرده می شود. ازا، اگر بعد از میم ساکن حرف فا یا
حرفی واو آید میم شدیدتر و بسیارتر اظهار کرده می شود، زیرا این سه حرف در مخرج متحد و با همدیگر نزدیکند، یعنی صدای میم، فا و واو از لبها خارج می شوند. خب در اینجا من برای شما می فهمونم که اینجا این گپ خطا است، یعنی وقتی که بعد از حرف میم ساکن حرف فا و واو که آمد، اظهار شدیدتر و بسیارتر نمی شود. اظهار همون یک اظهار است. فقط در اینجا ما باید در اینجا گفته شده است که این سه حرف در مخرج متحد و با هم دیگر نزدیکند، یعنی که از لب این سه حرف مقصد تلفظ می شود و ما نباید میم را وقتی که بعدش حرف فا و واو آمد ما یعنی پنهان کنیم، در داخل فا دراریم یا در داخل واو، اما شدیدتر و بسیارتر اظهار کرده می شود. این گپ خطا است. اظهار یک اظهار است، یعنی شدیدتر و بسیارتر اظهار کرده نمی شود. این گپ خطا است. مثال: و هم فرحون امواتا، و هم فرحون امواتا، یعنی در اینجا من میم را اظهار کردم. بعضی ها هستن که میم را چکار میکنن؟ ادغام. مثال: و هم فرحون امواتا، در اینجا من مثلی که میم را ناپورا تلفظ کرده، ناقص کرده در حرف فا داخل کردم و در اینجا هم. پس به همین خاطر ما میم را در پیش وقتی که بعدش حرف فا و واو آمد ما باید چیکار کنیم؟ اظهار کنیم، اما شدیدتر و بسیارتر این گپ خطا است. اظهار یک اظهار است. و هم فرحون امواتا. انشالله در درس های آینده من برای شما درستتر شکل اینها را هم نشان میدیم که چطور اظهار کرده می شود و انشالله امید دارم که درس را فهمیده باشید. جزاک الله خیرا و بارک الله فیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.